مواد اولیه‌اش توی خونه همتون پیدا میشه. همین حالا دست به کار شو. با اکوکوک همراه باشید. 3 قاشق غذاخوری شکر، 1 عدد تخم مرغ، 150 گرم ماست، کمی وانیل، کمی نمک، 3 قاشق غذاخوری روغن مایه هم بزنید. « 300 گرم آرد، و 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو کم کم اضافه و با دست مخلوط کنید تا تبدیل به خمیر بشه. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. سطح رو آرد بشی کنید. خمیر رو بذارید و با بردنه به شکل مستطیل پهن کنید. با کره ذوب شده خمیر رو رومال کنید. از یک طرف خمیر رو لایه لایه تا کنید. به این شکل. انتهای خمیر رو با دست فیکس کنید تا به هم بچسبه. بعد با چاقو خمیر رو به شکل مثلثی برش بدید. در آخر داخل روغن داغ و فراوان بذارید تا سرخ بشن. بعد سرخ شدن داخل ظرف بچینید و روش پودر قند علک کنید. طعم فوق‌العاده‌ای داره. هر موقع بچه‌ها هوس شیرینی کردن بهترین گزینه است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید.